از اینجا دوباره نخم رو وصل میکنم از روی پایه سومی. خب 3 تا زنجیره میبافم. پس ببینید دوستان من از کجا نخم رو وصل کردم، درست مقابل این سمت. اینجا 3 تا از روی این پایه سومیش ما 3 تا زنجیره هامون رو بافتیم. حالا این سمت کار هم میایم و از روی این پایه سومی نخمون رو وصل میکنیم و بافتمون رو ادامه میدیم. خب این 3 تا پایه هم رو که بافتم همینجا میام و